سرخط خبرها. نشست شورای حکام آژانس درباره سرگیری غنی‌سازی اورانیوم در فوردو، همزمان آمریکا ایران را به باج‌خواهی هسته‌ای متهم کرد. انتشار گزارشی از میزان نفوذ دو رقیب قدیمی در خاورمیانه. یک مؤسسه پژوهشی میگوید ایران با هزینه کمتر از عربستان پیشی گرفته. قتل سه قاضی و یک کارمند دادگاه ولایت لوگر در جاده کابل. اشرف غنی میگوید طالبان نمیتوانند با ترور به اهدافشان دست یابند. و گرد و خاک در بیابان‌های آفریقا، اتومبیل رانی با سرعت هواپیما. سلام، به این بخش خبر خوش آمدید. همزمان با آغاز مرحله چهارم کاهش تعهدات هسته‌ای ایران در برجام، وزیر خارجه آمریکا ایران را به باج‌خواهی متهم کرده و از همه کشورها خواسته تا فشار را بر جمهوری اسلامی افزایش دهند. این اقدام ایران موضوع نشست امروز شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین است. همزمان نماینده آمریکا در این نشست اخراج یکی از بازرسان آژانس از سوی ایران را اقدام تحریک‌آمیز و تکان دهنده توصیف کرده. کاوه مشکات گزارش می‌دهد. وین، شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، جلسه ای برای بررسی مسائل هسته‌ای اخیر ایران از جمله درباره آثار اورانیوم کشف شده در دوغوزآباد در حومه تهران. یکی از موضوعهای جلسه اخراج یکی از بازرسان آژانس از تأسیسات غنی‌سازی اورانیوم در نطنز بوده. بازرسی که ایران گفته به دلیل به همراه داشتن مواد مشکوک او را اخراج کرده. اتحادیه اروپا و آمریکا از اخراج او انتقاد کرده و آن را غیر قابل قبول خواندند. موضوع دیگر از سرگیری غنی‌سازی اورانیوم در تأسیسات فوردو به رغم ممنوعیت آن در توافق هسته‌ای یا برجام است. سازمان انرژی اتمی ایران گفته غنی‌سازی در فوردو از بامداد امروز و با تزریق 2000 کیلوگرم گاز هگزوفلوراید اورانیوم به مخزن خوراک این مجتمع آغاز شده و تا روز شنبه قرار است میزان غنی‌سازی در این مرکز به 4.5% برسد. امروز هم این کار فوردو به انتها رسید و البته به تدریج هستش که ظرفیت افزایش پیدا میکنه. با توجه به این که 4 آبشار اضافه میشه به ظرفیت فعلی، ما چیزی در حدود فکر میکنم 700 خورده سو هم اضافه میشه، در حدود 9500 سو ما ظرفیت خواهیم داشت که این چیزی نزدیک به همون ظرفیت قبل از برجام هستش. البته ظرفیت برجام بازی قبل از برجام حدود 1000 سو بیشتر هست و ولی در حال تفاوتی که داره این هستش که ما ماشین های زیادی که این ماشین ها از نوع پیشرفته هستن دارن کار میکنن و هر چقدر جلوتر ما داریم میریم برداشتمون هم بیشتر میشه از این ماشین ها. مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا در آغاز سفر رسمی دو روزه خود به آلمان در واکنش به آغاز غنی‌سازی در ساید فوردو گفته ایران خود را برای گریز هسته‌ای آماده میکند و از همه کشورها خواسته اقداماتی را برای فشار بر ایران انجام دهند. او ایران را به باج‌خواهی هسته‌ای متهم کرده. ایران همواره گفته در صورت بازگشت آمریکا به برجام به تعهدات خود عمل خواهد کرد، ولی آمریکا خواستار مذاکره دوباره به اثر برنامه‌های هسته‌ای، موشکی و منطقه ایران است. کاوه مشکات، بی بی سی. خشایار جنیدی، خبرنگارمون از واشنگتن با ماست. خشایار، در گزارش کاوه اشاره شد به صحبت‌های آقای پومپئو، بیشتر بهمون بگو از واکنش آمریکا در مورد اقدام تازه ایران برای سرگیری غنی‌سازی در فوردو. بیانیه که آقای پومپئو امروز صبح به وقت واشنگتن منتشر کرد، البته خودش در آلمان هست، نشون میده که آمریکا ناخرسند هست از این تحولاتی که داره رخ میده. آقای پومپئو در بیانیه خودش ایران رو متهم کرده به باجگیری هسته‌ای و خواهان این شده که کشورها در این باره مقابله کنند. او در بیانیه خودش اینطور نوشته که توسعه فعالیت‌های حساس از لحاظ گسترش تسلیحات هسته‌ای این نگرانی را افزایش داده که ایران در حال حرکت به سمتی است که زمان گریز هسته‌ای را تسریع می‌کند. آقای پومپئو خواسته که کشورها در مقابل باجگیری هسته‌ای ایران
مقاومت کنند و گام‌های جدی رو برای افزایش فشار بر ایران بردارند. البته این چیز تازه‌ای نیست، موضع‌گیری آمریکا همیشه در مورد موارد قبلی که ایران تعهدات خودش رو نسبت به برجام کاهش داده بود در موردهای قبل هم همچنین بوده. از سوی دیگر نماینده آمریکا در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم واکنش نشون داده به اخراج یکی از بازرسان آژانس و خواهان این شده که جامعه جهانی و هیئت حکام آژانس در این باره موضع‌گیری کنند. متشکرم از تو خشایار جنیدی در واشنگتن با ما. و برای صحبت بیشتر در این باره مهدی طلعتی، تحلیلگر مسائل امنیتی و نظامی از سنگالان سوئیس با ما هستن. آقای طلعتی، در مورد جلسه امروز شورای حکام آژانس و دستور کار این جلسه چه فکر میکنید؟ فکر میکنید که چقدر صحبت‌های آمریکا بر این جلسه داره تأثیر میگذاره؟ ببینید، بحث بر سر این هستش که تا حالا آژانس نظر مثبتی بر بازرسی هایی داشته که توی ایران بر فعالیت های هسته‌ای ایران انجام داده و از این نظر تا حالا هیچ گزارش منفی راجع به ایران وجود نداشته. البته آمریکا سعی کرده با نفوذ سیاسی و قدرت مانورش در داخل آژانس سعی کنه که سیاست های آژانس رو به سمت سیاست های خودش نزدیک بکنه. تا حالا موفق نبوده، اما با گام های بیشتری که ایران در جهت خروج از برجام و نشون دادن این قضیه به اروپا و آمریکا داره، به نظر من فشارهای آمریکا اگر ایران این روند رو ادامه بده تأثیر خواهد گذاشت. و فکر میکنید که ایران الان خواسته اصلی ایران چیه؟ میبینیم که از سوی آمریکا ایران داره متهم میشه به باج‌خواهی هسته‌ای و اینکه داره به سمت ساخت سلاح هسته‌ای پیش میره، ولی ایران واقعا با این اقدامات خودش بیش از همه به دنبال چیه؟ ببینید، روند مسائل رو در داخل منطقه و در سطح جهانی که نگاه بکنیم، ایران یک سیاست خاصی رو داره دنبال میکنه و اون سیاست ایجاد بحران‌های محدود و قابل کنترل هست. همونطور که در جنگ نفتکش‌ها و حمله به مراکز نفتی در سطح منطقه دیدیم، این بحران‌ها به سمتی بود که هم خطرناک بودن وضعیت رو نشون بده و هم انگشتی به سوی ایران نتونه به وجه مؤثر اشاره بشه و همین که نشون بده که ایران در جهت حفظ امنیت خودش حاضر هستش که از بعضی از خط قرمزها عبور بکنه. در جهت برجام هم همین قضیه صدق میکنه، یعنی ایران با خروج مرحله به مرحله سعی کرده که نشون بده که بحرانهایی رو ایجاد میکنه که قابل کنترل هستن اگر طرفهای مقابل حاضر به این بشن که از مواضع خودشون کوتاه بیان و امتیازاتی رو به ایران بدن. در هر صورت معلوم نیستش که این بحرانهای قابل کنترل کجا از کنترل خارج بشن، اما در هر صورت وضعیت فعلی به این شکل هستش که ایران در هر صورت بخشی از این وظایف رو بر دوش جامعه جهانی و اروپا میدونه و معتقد هستش که اگر اونها به وظایف خودشون عمل کنن، در هر صورت این روند و این مسیر قابل برگشت هستش. این سیاست بحران محدود و قابل کنترلی هستش که ایران در سطح منطقه‌ای و در سطح برجام داره دنبال میکنه. متشکرم از شما مهدی طلعتی، تحلیلگر مسائل امنیتی و نظامی از سنگالن سوئیس با ما. یک نهاد پژوهشی معتبر میگوید نفوذ ایران در خاورمیانه از رقیب استراتژیکش یعنی عربستان بیشتر است. مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک در گزارش گفته ایران علی‌رغم تحریم‌های بین‌المللی و با وجود اینکه رقبای عربش میلیاردها دلار صرف خرید سلاح‌های غربی کردند، موفق شده نفوذ بیشتری در منطقه داشته باشد. این موفقیت به شبکه‌ای از اتحادها و گروه‌های شبه نظامی وابسته به ایران در لبنان، سوریه و عراق نسبت داده شده. از محسن سلدوس، پژوهشگر روابط بین‌الملل و علوم سیاسی در دانشگاه کوینزلند استرالیا، درباره این گزارش و تفاوت نفوذ ایران و عربستان در منطقه پرسیدم. بله، من گزارش رو مطالعه کردم و با بخش زیادی از گزارش موافق هستم. شاید بشه بخشی که بیشتر در موردش صحبت کرد این هستش که این برتری و قابلیت استراتژیکی که ایران به دست آورده مربوط به الان نیستیم. تقریبا میشه گفت از دهه 80 میلادی، از زمانی که ایران هیچ متحدی از قدرت‌های بزرگ در منطقه با خودش نداشت و در جنگ با عراق بود، شکل گرفت و به فکر این افتاد که بتونه نیروی رو جایگزین توان نظامی خودش که رو به تحلیل بود در جنگ عراق بکنه.
شاید یکی از مواردی که در گزارش مطرح شده بود این بود که رابطه ایران با این گروه ها بر اساس ایدئولوژی انقلابی صورت گرفته. به نظر من این جای بحث بیشتری داره و اعتقاد دارم که رابطه ایران با گروه های نیابتی بر اساس یک استراتژی حساب شده نظامی و با شناخت بسیار عمیقی از این گروه های شبه نظامی تعریف شده. اگر ما این رابطه ایران و عربستان رو با گروه های مورد حمایت خودشون بتونیم مقایسه بکنیم، میبینیم که ایران یک هویت و یک سری اهداف مشترکی رو با گروه های تحت حمایت خودش تعیین کرده و تعریف کرده. شما این رو به عنوان مثال در رابطه عربستان با گروه های تحت حمایت خودش نمیبینید، ولی اگر به عنوان مثال در ایران وقتی که وقایع طبیعی مثل سیل اتفاق میفته، ایران سعی میکنه از گروه های هشت و شعبی استفاده بکنه برای امداد رسانی به مردم خودش. قطعا نارضایتی از بخشی از جامعه از بابت نفوذ ایران در این کشورها وجود خواهد داشت، اما بخشی از این جوامع هم قطعا باز هم موافق حمایتی از جانب ایران میشن هستن. شاید در بعضی جاها این گروه ها همونطور که در گزارش مطرح شده بود اقلیت باشن، در بعضی جاها باید اضافه کرد که این گروه ها اقلیت نیستن. به عنوان مثال حزب الله لبنان جزو اقلیت جامعه لبنان به حساب نمیاد و بخش بزرگی از جامعه لبنان هست. شما اگر گروه هایی که مورد حمایت عربستان هستن نگاه بکنید، اینها همه دارای یک ایدئولوژی بسیار افراط گرایانه هستن، در صورتی که اگر ما به سمت ایران نگاه بکنیم میبینیم که ایدئولوژی مذهبی مبنای این روابط با ایران نیست. شما در بعضی جاها میبینید که به عنوان مثال در مناطق فلسطینی گروه های سنی با ایران هماهنگ هستند، در بعضی جاها گروه های شیعه هستند، در بعضی جاها علوی ها هستند، حوثی ها هستند که متفاوت از شیعیان هستند. بنابراین اون چیزی که به نظر من عربستان نتوانسته به خوبی از پسش بر بیاد همین تعریف کردن هویت و اهداف مشترک با این گروه ها هست و رابطه ای که به عنوان مثال عربستان صرفا بر اساس ایدئولوژی های افراطی برقرار کرده، ایران بر اساس یک استراتژی حساب شده نظامی و با شناخت هویتی که از این گروه ها به دست آورده و اونها رو توسعه داده تونسته به دست بیاره. محسن صلح‌دوست بود، پژوهشگر روابط بین الملل و علوم سیاسی دانشگاه کوینزلند. شورای امنیت سازمان ملل متحد و سازمان همکاری اسلامی از پیمان ریاض که دیروز برای بازگشت صلح به جنوب یمن بسته شد استقبال کرده و آن را گامی مفید به سوی بازگشت به صلح کامل در این کشور ارزیابی کردند. اما ایران میگوید این پیمان هیچ کمکی به حل مشکلات یمن نخواهد کرد. به گفته سخنگوی وزارت امور خارجه ایران، پیمان ریاض برای تثبیت اشغالگری عربستان در جنوب یمن بسته شده. مرداد فرهمند نگاهی دارد به توافق جدایی خواهان جنوب یمن و دولت عبدالرب منصور هادی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. پس از ماه‌ها درگیری و جنگ قدرت در جنوب یمن، سرانجام محمد بن سلمان ولیعهد سعودی دو طرف درگیر را در ریاض گرد هم آورد و به آشتی واداشت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عبدالربه منصور هادی رئیس جمهور در تبعید و نماینده جنبش جدایی خواهان جنوب یمن با امضای این پیمان توافق کردند که قدرت را میان یکدیگر تقسیم کنند. ظرف یک ماه دولتی تشکیل دهند که نیمی از آن شمالی و نیمی جنوبی باشد. هیئتی از جانب عربستان سعودی هم در عدن مستقر شود و نظارت کند که این پیمان پایدار بماند. صاحب السمو ولضيوفكم الكرام. از دید ناقدان این پیمان عدن را از زیر سلطه امارات خارج می‌کند و زیر سلطه عربستان می‌برد. پشتیبان جدایی‌خواهان جنوب یمن همیشه امارات بوده، اما از چند ماه پیش امارات نیروهایش را از جبهه جنگ با حوثی‌ها بیرون کشید. همزمان جدایی خواهان جنوب هم عدن را به دست گرفتند و بازمانده دولت عبدالربه منصور هادی را از آن بیرون کردند. در طول این کشمکش توجه در یمن از جنگ با حوثی‌ها به درگیری در عدن انتقال یافت.
اکنون توافق شده که شبه نظامیان جدایی خواه جنوب با نیروهای زیر فرمان عبدالربه منصور هادی ادغام شوند و در جبهه واحدی به جنگ با حوثی ها بروند. اما امکان چنین ادغامی زیر سوال است. مهرداد فرهمند، بی بی سی. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. در جلسه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، آمریکا و اتحادیه اروپا از اخراج یک بازرس آژانس از ایران انتقاد کردند. مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک میگوید ایران با هزینه کمتر از عربستان در خاورمیانه نفوذ بیشتری پیدا کرده. در ادامه این برنامه، طولانی شدن اعتراض‌ها در هنگ کنگ و تأثیر آن بر اقتصاد این کشور. مقام‌های ولایت پکتیا در شرق افغانستان می‌گویند طالبان 3 قاضی و 1 کارمند دادگاه استیناف این ولایت را در شاهراه کابل لوگر کشتند. گفته شده آنها ظهر هدف حمله قرار گرفتند. رئیس جمهوری افغانستان در بیانیه‌ای تأکید کرده طالبان با ترور نمی‌توانند به اهداف خود دست یابند. مسئولان قضایی افغانستان می‌گویند در 5 سال گذشته بیش از 60 قاضی در این کشور کشته شدند. برای صحبت در این باره امین‌الله حبیبی، تحلیلگر مسائل افغانستان از لندن با ما هستند. آقای حبیبی، چرا طالبان دست به کشتار قضات در افغانستان میزنند؟ با سلام به شما و بینندگان شما، به هر حال پاسخ این سوال اگر کوتاه بگویم، معلوم است طالبان اصلا سیستم قضایی افغانستان و سیستم دولتی افغانستان را نمیپذیرند و اینکه این قضات را مشروع نمیدانن. بنابراین این یک بُعد قضیه است. نکته دیگری که هست این است که طالبان تقریبا تمام کارمندان دولتی را که در مسیر شاهراها حرکت میکنن مورد هدف قرار میدن. در این مورد باید دید که واقعا این طالبان هستن که اینا را مورد هدف قرار دادن، یا اینکه حلقاتی که از بی‌عدالتی از برخی از این قضات عرض کنم که ناراضی هستند دست کمک میدهند به طالبان، اطلاع رسانی میکنند تا اینا در مسیر شاهراها مورد هدف قرار دهند. رئیس جمهوری افغانستان گفته طالبان نمیتونن با ترور به اهداف خودشون برسن. در 5 سال گذشته بیش از 60 قاضی در افغانستان کشته شدند که این رقم بسیار بالایی است. بدون شک اینکه رئیس جمهوری افغانستان این مسئله رو مطرح کرده این درست است. طالبان با ترور، با کشتن، با عرض کنم که حملات انتحاری به هدف خود نمیرسند، ولی آنچه که مهم است این است که وحشت ایجاد میکنند. در مورد این قضات من یک نکته ای رو عرض کنم که سیستم قضایی افغانستان تحت تاثیر همین روند کلی حکومت‌هایی در افغانستان بسیار سیستم فاسدی است. در برخی از موارد مردم از دست این قاضیا و از دست این سارنوالا و ستوه میآیند و برخی از اینها برای کوچکترین کاری طلب رشوت میکنند، حق رو به حقدار نمیسپارند و به این خاطر است که اینها زیاد طرفداری در جامعه ندارند. جامعه بسیار از اینها ناراضی هستند و در این مورد خاص عرض کنم که اینها طالبان یک سیستمی که دارند در ترمینال هایی که در مسیر شاهراها مسافران حرکت میکنند، معمولا حتی سربازانی که از برای مرخصی حرکت میکنند میرن به مسیر به طرف خانه های خودشان یا به طرف کار خودشان، اینا را در اونجا شناسایی میکنند و بعد در مسیر را پیاده میکنند و از بین میبرند. در این شکی نیست که با ترور نمیتوانند به هدف خود برسند. طالبان ها نرسیدند تا حالا. یعنی منظورتون این هست که طالبان با کشتن این قضات به نوعی به بعضی از این جوامعی که از اونها ناراضی هستند پاسخ مثبت دارن میدن؟ ممکن است که حتی در موارد مردم همکاری بکنن، برای اینکه شاید قضات خوبی هم هستن که دنبال عدالت باشن، ولی در خیلی از موارد متاسفانه سیستم قضایی افغانستان سیستم عادلانه نیست. مردم بسیار ناراضی هستن. خیلی کسانی، شما هر کسی در این کشور زور داشته باشه بیشتر صاحب حق است و معمولا کسانی که صاحب زور نیستن، قدرت ندارن، حتی توان مالی ندارن، حقشون متاسفانه پامال می شود و در این زمینه احتمال دارد که کسانی هم در این زمینه همکاری بکنن و این در شناسایی اینها، این که در کدام مسیر حرکت میکنن با طالبان همکاری کرده باشن.
متشکرم از شما امین الله حبیبی، تحلیلگر مسائل افغانستان از لندن با ما. کمیسیون رسیدگی به شکایت انتخاباتی افغانستان در مورد تأخیر در اعلام نتایج ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری از سوی کمیسیون مستقل انتخابات اظهار نگرانی کرده. محمد قاسم الیاسی عضو کمیسیون رسیدگی به شکایت گفته در صورت تأخیر دوباره در اعلان نتایج بی‌تفاوت نخواهند ماند. کمیسیون شکایت همچنین خواهان بازشماری فوری آرای بیش از 2000 محل رای‌دهی شده. در ادامه تظاهرات گسترده در عراق، نیروهای امنیتی امروز در بغداد 4 معترض را به ضرب گلوله کشتند. حدود 35 نفر هم زخمی شدند. این در حالی است که دیروز یک سخنگوی ارتش عراق گفت به نیروهای امنیتی دستور داده شده تا به معترضان شلیک نکنند. طی هفته‌های اخیر بیش از 260 نفر در اعتراضات ضد دولتی علیه فساد، فقر و بیکاری در شهرهای مختلف عراق جان باختند. هزاران نفر هم مجروح شدند. حدود 5 ماه است که هنگ کنگ در سرخط خبرهای بسیاری از رسانه‌های جهان است. طرحی که طی آن باید متهمان به دادگاه‌های چین فرستاده شوند، اعتراض‌های گسترده‌ای در پی داشته. معترضان خواستار اصلاحات گسترده‌اند، از جمله دموکراسی کامل. بسیاری فکر نمی‌کردند این اعتراض‌ها اینقدر طولانی شود. استیون مک‌دونالد خبرنگار بی بی سی با بعضی از معترضان گفتگو کرد که نمی‌خواهند شناسایی شوند. نمی شود این روزها در هنگ کنگ بود و در معرض درگیری های سیاسی قرار نگرفت. تقابل ایدئولوژی همه جا دیده می شود. روی پوسترها و دیوار نوشته ها. آزادی در مقابل ثبات، شورش در مقابل وضعیت قبل از آن. مقام ها سعی کردند که جنبش ها را فرو بنشانند، اما بعد از بازداشت 3300 نفر هنوز اتفاقی نیفتاده. 5 ماه از شروع اعتراض ها میگذره، چرا هنوز هر روز به خیابون ها میاین؟ گاز اشکاور بود. فکر میکنم بخشیش به خاطر اینه که عدالت هنوز تحقق پیدا نکرده. فعالی را ملاقات کردیم که در صنعت مالی فعالیت میکرد. وقتی سر کار نیست در خیابان مبارزه میکند. آخر هفته ها مثل امروز بیشتر جوان ها و حتی پیرا با هم راهپیمایی و مبارزه میکنن. تأثیر این مبارزه روی شهر شما رو نگران میکنه؟ فکر میکنم مسئله 50-50ه. در مورد آینده شهر نگرانم، اما هنوز خوشبینم که این جوانها و انرژیشون رو میبینم. او میداند که این شورش ها به هنگ کنگ آسیب میزند، اما دوشنبه صبح که سر کار میرود امیدوار است که در کوتاه مدت بتواند اقتصاد آزاد و باسوادتر را هم به همراه بیاورد. میگوید دوستان زیادی دارد که برای مبارزه طولانی خودشان را آماده کردند. معتقدم بیشتر ما هنگ کنگی ها شورش را با زندگی عادیمون ادغام کردیم. هنگ کنگ حالا یکی از سیاسی ترین شهرهای جهانه. هر چقدر که این بحران طولانی تر میشه، عده بیشتری تحت فشار قرار میگیرند تا موضع مشخصی اتخاذ کنند. فعالها مغازه ها و رستوران ها رو با توجه به دیدگاه سیاسیشون تفکیک میکنن. و اگه مؤسسه ای طرفدار پکن باشه، پذیرفتنیه که بهش حمله بشه. به ما حمله شده، اما اینکه چطور ما رو طبقه بندی میکنن ما کنترلی روش نداریم. رئیس ما طرفدار هیچ کس نیست. این رستوران زنجیره‌ای هنگ کنگی مجبور شده یکی از شعبه‌هایش را ببندد. علاوه بر اعتراض‌ها و تحریم‌ها، شمار گردشگران هم 50% کاهش پیدا کرده و اقتصاد در رکود به سر می‌برد. تأثیرات این وضعیت بلند مدت، کوتاه مدت نیست. در سراسر هنگ کنگ دیوارهای محافظ برافراشته می‌شوند تا از بعضی از مغازه‌ها در برابر تخریب محافظت کنند. بانک‌های چینی شبیه سنگر شدند. زندگی در شهر اعتراض‌ها جریان دارد و به نظر می‌رسد برای همیشه تغییر کرده باشد. استیون مک‌دونالد، بی بی سی نیوز، هنگ کنگ. یک تیم بریتانیایی اطمینان دارد که می‌تواند رکورد سرعت را بشکند. ماشین تیر مانند آنها در آزمایش‌هایی در آفریقای جنوبی سریع‌تر و سریع‌تر می‌شود. قرار است آنها این هفته آن را با سرعت 965 کیلومتر در ساعت امتحان کنند. قرار است سال آینده هم سرعت 1600 کیلومتر در ساعت را تجربه کنند. اندرو هاردینگ گزارش می‌دهد. بلادهاوند به زیر آفتاب بیابان می‌خزد.
مهندسان بریتانیایی از راه دور به اینجا که مسطح ترین گل خوش شده را دارد آمدند. آنها زیر آفتاب سوزان خود را برای روشن کردن اسلحه مخفی ماشین آماده می کنند. یک موتور جت که از نیروی هوایی سلطنتی بریتانیا قرض گرفتند. رانندش اندی گرین رکورددار بیشترین سرعت روی زمین است. او آخرین بررسی ها را انجام می دهد. چی تو ذهنته؟ آمادگی، این که ماشین رو روشن کنیم و در این دمای بالا حرکت کنیم. باید بپیچم به چپ و در امتداد جاده قرار بگیرم و بعد حرکت کنم. این بار اونها دارن پاورشوت رو امتحان میکنن که برای توقف سرعت ماشین رو کم کنن. وقتی با سرعت 800 کیلومتر در ساعت حرکت میکنید نمیتونید پاتون رو یهو بزنید روی ترمز. برای همینه که طول این جاده 16 کیلومتره. نیمی از آن یک ماشین فرمول 1 است و نیمی دیگر یک شاتل فضایی. و حالا راه میافتد. جریان تند باد ماشین را به طرفین تکان میدهد. این کاری مشکل و خطرناک است. امروز سرعتش به 806 کیلومتر در ساعت رسید. سال بعد قصد دارن یک موشک به آن وصل کنن که شاید سرعتش را به 1600 کیلومتر در ساعت برساند. خیلی جالبه، فوق‌العاده است. تأثیرگذارترین چیزی که تا حالا دیده بودم. این تاجر اهل یورکشایر حالا بودجه این پروژه را می‌پردازد. سال گذشته نزدیک بود پروژه ورشکست شود. اما هدف این پروژه بلند پروازانه فقط دستیابی به سرعت بالا نیست. مسئولان می‌گویند هدف اصلی این است که نسل جدیدی از دانش آموزان ترغیب شوند که به مهندسی رو بیاورند و احتمالاً بتوانند بر چالش‌های بزرگتر غلبه کنند. Andrew Harding, BBC News, Hackskeen Pan, South Africa. با این گزارش می‌رسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با BBC فارسی.